طاهر سعیدزاده شهروند 26 ساله تاجیکستان که در قطار هزاران ساکن ترکیه با اتهام اشتراک در تبادلات نافرجام آن کشور بازداشت شده بود، بعد از 8.5 ماه زندان آزاد گردیده به وطن برگشته است. تبادلات نافرجام ترکیه شب 15 ایول سال گذشته صورت گرفته، در پی آن ده‌ها هزار نفر از مقام‌های خود برکنار و ادعای هم به زندان انداخته شدند. فتح‌الله گیلان روحانی ترکی مقیم آمریکا برای تشکیل این تبادلات متهم شد، اما خود او این اتهام را همیشه رد کرده است. طاهر سعیدزاده فارغ التحصیل یکی از لیسه‌های ترکی در تاجیکستان بوده. از سال 2015 در دانشگاه بین‌المللی انتالیا به حیث اسیستن یا یاور کار می‌کند. اختصاصش مهندس بوده است. او روز 28 ایون در صحبت با رادیو آزادی در دوشنبه گفت محض با گمان همکاری و پیوندی با فتح‌الله گیلان که مؤسس لیسه‌های ترکی در تاجیکستان نیز بود، بازداشت و طول 8.5 ماه در حبس به سر برد. او گفت 28 رفتم، بعد یک هفته خانم لیسه اومد 6 نفر. چیز 5 آگوست هفته پس همش روز جمعه نیست. سر اومدن خونه اومدن، بعد اومده برای همه چی داشتن چه میگن قرار سود سانکسیا برای بازداشت کردن. بله بازداشت گفتگو کردن، ایمان گفتگو کردن. من شما خدمت باید خدمت رو ببینید. وقتی خود در حق مگون چه هست همون واسه شد تق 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 جوی نویس گفتم چه صحبت کنیش صحبت گفت نویس اون در پیش قرار سود آورد دیگه چیز قرار سود. سعیدزاده میگه هرچند در لیسه ترکی در دوشنبه خونده است، اما با فتح‌الله گیلان یا آدمان وی در ارتباط نبود و از کوشش تبادلات هم خبر نداشت. در حالی که به گفته او روز 29 ایون سال گذشته، یعنی 16 روز پیش از کوشش تبادلات، به دوشنبه آمده بود. بعد یک ماه دوباره به شهر انتالیا برگشته و در ماه آگوست سال 2016 از جانب ماموران پلیس بازداشت شده است. این همصحبت ما گفت در اداره پلیس روزهای اول بازداشت بیگناهش را نپذیرفتند و روز 19 آگوست سال گذشته در چهارچوب تفتیشات به حبس موقتی گرفته شد. طاهر سعیدزاده میگه تنها بعد 7 ماه بازداشت پرونده جنایتش آماده شده که از 1.5 بند یا پاراگراف عبارت بود. این شهروند تاجیکستان گفت که بعد رفتن به بازداشتگاه وضع بدی داشتند. برای مثال به قول طاهر سعیدزاده جایی که او میایستاد برای 28 نفر مقرر شده بود، اما در آن به حساب میانه 42 نفر نگهداری میشد. اکثر آنها شهروندان ترکیه و افراد تحصیل کرده و روشن فکر بودند. طاهر سعیدزاده میگه در آن شب روز دادگاه دادستانی و وکیلان دفاع در ترکیه عموما متهم را گوش نمیکردند، چون میترسیدند که خودشان را با گمان دست داشتن در تبادل زندانی نکنند. طاهر بعد آزاد شدن از مقامات ترکیه جبران طلب نکرد، چون به گفته خودش تو همینجا صحت و سلامت رسیدن دولتی بزرگ است. سفارت تاجیکستان در ترکیه به قضیه بازداشت و زندانی شدن طاهر سعیدزاده واکنش نشان داده، گفت از آغاز این پرونده را پیگیری میکردند. مراد بیگ اسنام داده مسئول بخش کنسولی سفارت تاجیکستان در ترکیه روز 28 میلیون در صحبت با رادیو آزادی گفت با طاهر سعیدزاده در بازداشتگاه ملاقات داشت. با تاکید جناب اسنام داده آنچه که وظیفه مقامات نمایندگی دیپلماتیک بود آنها انجام دادند. از جمله برگفته او برای آزاد و بررسی کردن قضیه طاهر سعیدزاده در دایره قانونگذاری و با گذاشتن احترام به حقوق انسان به جانب ترکیه درخواست ارسال کرده بودند. با گفته مراد بیگ اسلام داده با گمان علاقه داشتن به تشکیلات فتح‌الله گیلان به غیر از طاهر سعیدزاده باز چندین شهروندان دیگری تاجیکستان دستگیر شده بودند، اما بعد بازپرسی به جز طاهر دیگر همگی آزاد شدند. مسئول بخش کنسولی سفارت تاجیکستان در ترکیه تصدیق کرد که طاهر سعیدزاده سالهای 2012 و 2013 همچون کارمند تکنیکی در سفارت فعالیت میکرد.